خدا. دوستان عزیز و مهربونم سلام. امیدوارم هر جای دنیا هستین و این ویدیو رو تماشا میکنین حالتون خوب و خوش و سلامت باشه. شکوفه حسنی هستم. امروز میخوایم با همدیگه یه نودل بسیار خوشمزه درست کنیم که مطمئنم اگه یک بار درستش کنین هم خودتون و هم خانوادتون عاشقش میشین. بریم که با همدیگه درست کنیم. در ضمن اگه تا الان کانال سابسکرایب نکردین کانال سابسکرایب کنید و ویدیو رو شیر کنید. ممنونم. مواد مورد نیازمون 2 عدد گوجه فرنگی یا بادمجان رومی، 1 عدد پیاز متوسط، 2 عدد پیازچه، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق غذاخوری ادویه کاری و 4 بسته نودل که به هر طعمی که دوست داشتین میتونین انتخاب کنید و این مقدار مواد برای 2 نفر هستش. خب حالا اول از همه مقداری روغن اضافه میکنیم. بعد پیازمون که رنده کردیم و میذاریم کمی تفت بخوره. پیازمون که مقداری سرخ شد، حالا گوجه که رنده کردیم رو اضافه میکنیم. و اینم کمی تفت میدیم. حالا گوجه‌مون سرخ شده و پیازچه ها رو اضافه میکنیم که پخت کردیم. حالا زردچوبه‌مون رو اضافه میکنیم با همراه ادویه‌ها. بهش مقداری آب اضافه میکنیم. حالا یک مقدار آب اضافه میکنیم. آبو که اضافه کردیم درشو میذاریم تا به جوش بیاد. خب حالا وقت اضافه کردن ادویه هایی که داخل خود بسته های نودلیت هست و بهشون اضافه میکنیم. وقتی نودلمون به این غلظت رسید آماده است. خب دوستان اینم نتیجه کارمون و نودل خوشمزه ما آماده است. امیدوارم که شما هم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و ویدیو رو تماشا کردین.